7 بلوک یعنی 7 تا چشمه آب گرم. ما 32 تا طایفه داریم. درود دوستان، امیدوارم حال همگیتون خوب باشه. تو این قسمت از ویدیو اومدیم استان اردبیل، اینجا روستای سردابه 28 کیلومتری شهر اردبیل هستش. داریم میریم یه دور این اطراف بزنیم. توی این قسمت زیبایی های این منطقه، دامنه های سبلان، عشایر شاه زون و چشمه های آب گرم این منطقه رو میبینیم. توی دامنه های سبلان علف خیلی خوبی رشد میکنه اواخر بهار و همین باعث میشه که اهالی این منطقه چون بیشترشون دامدار هستن بیان و این علف ها رو بچینن و ببرن برای داماشون نگه دارن برای زمستون که علف نیست و نمیتونن گاوا رو بیارن بیرون. الان هم فصلشه. این حالا این یک کمی مدرن تره، این یکی با تراکتور اومده ولی خیلی هاشون وسیله ندارن و با الاغ اون بارها و اون علفایی که چیدن رو میبرن پایین. این فصلش 5 روز بهار مونده شروع میشه تا 1 ماه تابستان بره، یعنی 35 روز وقت داری چینه تا جمع تمام میشه. برج 3 5 روز میگیری، برج 4 کامل میگیری. یعنی 25 خرداد تقریبا. آره تا آخر تیر. بله. میون برای برداشت. برداشتین علف تنها علف نیستا، کاشت است، مثلا خشه، یونجه. شما اومده طرف علف، ما الان اونجا بستیم همه خشه یونجه گندم، جو، همه چی هست. این مال گاو برای پاییز و زمستان ما گاو و گوسفند داخل نگه میداریم چون هوا سرده نمیذاریم بیرون، چون گاوا قیمتاشون بالایه. در مورد این وسیله هم خب این وسیله اسم درجه ده چیز خوبی هم هست، یعنی درجه بله. خیلی هم تیز است، از کشوری اتریش میاد اینا. مال ایران نیست، مال ایران به در نمیخوره. از اتریش هم میاد؟ آره از اتریش مستقیم میان، مال ایران مثلا نمیشه، آدم میخوشه تا صبح تا غروب. سارا هم این لباس زیبا رو پوشیده که لباس محلی همین منطقه است، مال عشایر شاه زونه. بسیار زیبا شده. اومدیم چشمه های آب گرم طبیعی سبلان، 7 چشمه است اینجا. بریم اول اینا رو ببینیم بعد میریم پیش عشایر. سلام دوستان عزیز، ما اومدیم منطقه 7 بلوک در دامنه کوه سبلان. 7 بلوک یعنی 7 تا چشمه آب گرم که هر کدوم اسم خاص خودشو داره. همینی که الان تو تصویر میبینید اسمش بهگل هست، یعنی چشمه بزرگ.
اندازش نسبت به بقیه چشمه ها بزرگتره، به خاطر همین اسمش رو اینجوری گذاشتن و هر کدوم از این چشمه ها یک خاصیت درمانی داره. بیشترشون هم برای دردهای مفصلی خوب هستن. برای معده درد، حساسیت‌های پوستی خیلی خوبه خاصیت این آب‌ها. از این 7 تا چشمه 6 تاش آب گرم هست و یکیش آبش سرده که اسم اون چشمه آب سرد محتبیل هست. یکی از چشمه ها وسط دره هست، یکی همین پایینه که اینو بیشتر خانوما میان، اون هم چون بزرگه آقایون میرن. چند تا چشمه دیگه هم اون اطرافه که دیگه چون مسیرش بده نمیرن خیلی. چشمه آب سردم پشت اون تپه هست. خب یه نکته دیگه ای که میخواستم بگم در مورد آبگرم سردابه این منطقه است. آبگرم سردابه تو روستای وکیل‌آباد سردابه پایین‌تر از این چشمه ها هست که اول اسمش ساریداوا بود، یعنی داروی زردی، به مرور تو لهجه و گویش مردم شده سردابه. این آبگرم سردابه برای زردی بچه ها خوبه، یعنی درمان زردیه. بچه هایی که موقع به دنیا آمدن زردی میگیرن، اگه 2-3 بار با این آب سردابه حمومشون کنن خیلی زود برطرف میشه این زردی. اکثرا اونایی که میان فکر میکنن آب سردابه چون سرده اسمش شده آب سردابه، ولی اینجوری نیست. تو گویش مردم تغییر پیدا کرده، به مرور عوض شده سردابه. عشایر این منطقه هم حالا نمیشه اسمشو گذاشت عشایر، چون فقط بهار و تابستون میان توی دامنه های سبلان. بیشتر این چادرهایی که حالا دیدیم و الان داریم میبینیم یک جانشین شدن، یعنی پاییز و زمستون میرن اردبیل، داماشون هم میبرن همونجا و بهار و تابستون چون علف خیلی خوبی داره این منطقه دامنه های سبلان میان اینجا برای چرا. اون عشایر اصیلی که ییلاق قشلاق میکنن، یعنی ییلاقشون دامنه های سبلان میشه و قشلاقشون هم دشت مغان سمت لاهرود و مشکین شهر هستن. حالا میریم ببینیم میتونیم پیدا کنیم یه عشایر اصیل که ییلاق قشلاق میکنه یا نه. چادرهایی که در تصویر میبینید بهش میگن کومه. دلیل استفاده عشایر از این نمونه چادرها برپایی آسون و کم هزینه بودنشون هست. چادر اصلی عشایر شاهسون آلاچیق یا اوبا نام داره که به صورت نیمکره‌ای ساخته میشه، روش هم نمد میندازن. تعداد خیلی کمی از خانواده ها از اوبا استفاده میکنن که جلوتر با ساختارش آشنا میشیم. اومدیم سمت لاهرود، داریم میریم سمت قله سبلان که ابر گرفتدش. الان قسمت این طرفش برف بیشتره نسبت به اون طرف. اینجا هم شیروان دره است، خیلی قشنگه این قسمتش، جالبه. خیلی اومدیم بالا، همش شکل همه. سارا داره به دور دست ها نگاه میکنه. خیلی قشنگه اونجا. آدرس اینجا رو بهمون دادن برای عشایر، حالا بریم ببینیم پیداشون میکنیم یا نه.
اقوام و عشایر زیادی در استان اردبیل زندگی می کنند. ایل شاهسوند از مهمترین و معروفترین ایل‌های استان اردبیل و آذربایجان شرقی محسوب میشه که به زبان ترکی آذربایجانی صحبت میکنن. شیوه زندگی و بسیاری از ویژگی‌های فرهنگی این ایل به ویژه آلاچیقای نیمکره‌ای اونها رو از سایر ایلات ایران متمایز میکنه. شاهسوند یعنی دوستدار شاه. ایل شاهسوند در واقع یک اتحاد بین چند طایفه است که علت اصلی تشکیل همچین اتحادی به منظور تضعیف سرکردگان قزلباش در زمان شاه عباس بزرگ صفوی بوده. در دوره صفویه طایفه‌های قزلباش تقریباً اداره همه امور مملکت رو در اختیار داشتند و در برابر شاه قدرت بزرگی به حساب می اومدن. شاه عباس برای کاستن نفوذ قزلباش‌ها و نیروی حکمرانان 32 طایفه قزلباش رو برای ایجاد سپاهی مجهز و منظم در یک دسته پیاده تفنگدار و یک دسته سواره آماده میکنه. در ظاهر شاه عباس هدف خود از تشکیل و تجهیز این قشون رو ایجاد نیروی رزماور و ورزیده در برابر قوای ینیچری دولت عثمانی بیان میکنه، ولی در اصل برای مقابله با امرای خودکامه و نافرمان قزلباش بوده. ما بعد از کلی گشت و گذار توی این منطقه خانواده‌ای رو دیدیم که هنوز از آلاچیق استفاده می‌کردن. الانم منتظر نشستیم تا اشکان خاوندی پسر خانواده بیاد تا در مورد این آلاچیق برامون بیشتر توضیح بده. خب این دوستمون هم اومد آقا اشکان. حالا میریم در مورد این چادر عشایری شاهسوند که دیگه گفتم خیلی کم پیدا میشه این سبکی، برامون توضیحاتی بده که جزئیاتش کلاً به چه شکله و اسامی هر قسمتش یه اسمی داره برای خودش. بریم داخل. یا الله بورم. سلام، خیلی خوش اومدین. همین آلاچیق یه دونه اول چنبره داره، همین گردمانن. با دستم هم توضیح بدم، نشونم بدم. بعد یه نفر که میخواد اینو درست کنه، این یه نفر این چنبره رو میبره بالا دو دستی. بعد 3-4 نفر میان، این چوب جدا هست، این چوبا جدا هستن. بعد 3-4 نفر میان این چوبو وصل میکنن به این چنبره. بعد چنبره رو وصل کردن، دوباره میان این تنابو میندازن هر 4 طرف. یه دونه تنابه ولی هر 4 طرف وصل میکنن. میکشن تو پایین. این یه پایینش یه میخ داره. میخ هم 1 متر بالاتر، 1 متر بیشتره. میده که میزنیم تو چکش پایین. طولش جان؟ طولش 1 متره. 1 متره باید هم قوی باشه. این آلاچیق چنبره 1 متر از این بالاتره. این تناب محکم میکشیم این سفت بشه. دوباره باد که بیاد اینو نبره. دومین کارش که اینو محکم بستیم. دومین کار این باستریقه. ترکی میگم باستریق. این تنابه. اینو این دوتاست. یه دونه از اینجا وسط جلوی در شروع میکنیم. از 2 طرف میکشیم. دومین کارش که میکشیم از وسط پشتش این باستریق دومی از اینجا دوباره میکشیم. میبندیم. این هم همشون میختارن. دوباره وصل میکنیم. محکم کاره میکنیم. با چشمی تراز میگیریم اینا رو. چوب به چوب مثلا 1 متر. بعد دوباره میاییم این چیزا رو، نمدا رو میندازیم. این مشاما رو میندازیم، بعدا نمدا رو میندازیم. نمدا رو که انداختیم، بعد از اینجا همشون 3 تا تناب داره. تناب محکم از اینجا میبندیم. همشون رو بستیم. تناب مال نمدا. آره این تنابا مال نمداست. این 2 تا تنابا مال دره. این 2 تا در. این 2 تا تناب مال دره. خیلی عالی. این هم که دیگه پنجره میشه. آره این هم پنجره میشه. الان باز کردیم. میتونم ببندیم، میتونم بازش کنیم. این هم در ورود. آره فقط تنها عشایر ایران و دشت مغانه این آلاچیقا. مثلا تو شیراز سیاه چادره، قشقای‌ها مثلا یه آلاچیق دیگه دارن. ولی ما این آلاچیق درست کردن، این آلاچیق چند سال پیشه، حداقل 150 سال پیشه. اینو گردمانند کردن، هر طرف باد بیاد اونو رد کنه. مثل چادر نیست خراب کنه. اینو
به خاطر اون که گردمانند کردن، هر طرف که باد اومده اون باد رد کنه. اینا هم مثلا فرمشن، توش لحاف اینا میذارن و میگیم فرمش ترکی، توش لحاف هست میگیم یرغان دوشک. اینا من تقریبا 70 سال 80 سال پیشه. این سند من قد نمیده و مثلا بابام میگه که من اون از منم بزرگترین فرمش اینا. به این میگن دابان ارکنی، ترکی میگن. ترکی به این میگن دابان ارکنی، یعنی دابان یعنی پایینتر اینو میزنن. بعد باد که بیاد اینجا که پشتش این نمد داره اینو چتنم میذارن، این نیمانند که میبینی به این میگن ترکی اصطلاح میگن چتن رو درست کردن میزنن. مثلا باد که شدیده این نمد نیاد تو، اینو این سفت میکنه، نمیذاره نمد بیاد تو یا باد بیاد تو. اینو که مثلا اون گتاز هست به نام گتاز بالای آلاچیق، مثلا سران اشایره. این آلاچیق معلوم میشه که مثلا سران اشایری. این گتازا رو که تو اینجا وصل کردن، مثلا که موقعی که بیرون یه نفر بیاد اینجا هم خم بشه سلام کنه هم بیاد تو دیگه. به خاطر اینه که گتازش سر رو بیارن پایین، خم بیان سلام علیکم مثلا خوش اومدین. یا این آلاچیق که میبینین کلا 32 تا چوب داره. از اینا رو بشمارین 32 تاست. ما 32 تا طایفه داریم. 32 تا طایفه داریم. ما که طایفه مثلا بزرگمون فلانیه به اسم نمیارم، مثلا میاد اینجا مینیشه پشت روبروی این چوب نشست که اینجا، بعد دومین یا بی باشه بگ باشه یا خام باشه ردیفی همشون میان به ترتیب. مثلا ضعیفتر میه یه دونه از اون ضعیفتر میان تا در. مثلا ضعیفتر مثلا بی داره که مثلا بیگ میگن فارسی، ما میگیم بی فلان بی بهمان بیگ. مثلا میان اینجا میشینین، مثلا بی بزرگمون پولدارمون سرمایه‌دارمون یا سیاستمدارمون اینجا میشینه، بقیه که ضعیفتر میشه میان تو مثلا دم در. باره این ما میگیم به اصطلاح نایلون. قبلا این نایلون ها نبود و می اومدن اینجا آتش توی زیر این پنجره آتش درست میکردن. پنجره رو میبستن تمامش. اینجا که مثلا یه دونه سوراخ هست، سوراخ سمه اینا، با آتش توش هم چربی اینا مینداختن. می اومد اون نمد که اینجا که نمیبینیم اینجا هست، ببخشید اینجا که نمد هست، تمام سوراخ سمه نمد با چربی روغن دوددار پر میشد، سیاه میشد. موقعی که بارون باریدن چربی نمیذاشت این مثلا بارون بیاد تو، گرفته میشد دیگه. آره دیگه اون سوراخ سمه گرفته میشد. کم دیگه دوربین آماده کنم برای تایم لپس شب از این آلاچیق زیبا و کهکشان راه شیری. به نظرم چیز خیلی قشنگی بشه. دیشب و دیگه همینجا مهمون خانواده آقای خانوندی بودیم، پیش عشایر همینجا موندیم و خیلی لذت بخش بود، خیلی باصفا بود. اولین تجربه من بود، حالا علی که قبلا مونده بود پیش عشایر میموندم. آب مصرفی هم از این لوله میاد که از یه چشمه گرفته شده. اونجاها آب خنک و گوارا از قله ساوالان یا به فارسیش سبلان. دستشویی هم که اینجا هست
برای حموم رفتن هم که 2 تا آب گرم اینجا هست، آب گرم شابیل و قطورسوی که میرن دیگه اونجا استفاده میکنن. اگر اومدید این منطقه حالا از سمت اردبیل به مشکین شهر بیاید، تابلو هر 2 تا آب گرم هست، اگر دوست داشتید میتونید بیایید و استفاده کنید. هر کدومشون باز مثل سمت سردابه یه خواص درمانی داره. اون رودخانه که میبینین رودخانه اوناره. از اون رودخانه هیچ کس حق نداره آب برداره. اون مستقیم میره روستای اونار. اونا از اون استفاده میکنه. ولی خودمون چشمه داریم. مثلا چشمه به نام ترکی میگن سویق قطورسویی، یعنی قطورسویی سرد. یه دونه هم آب گرم داریم، قطورسویی گرم. و چند تا از اینجا چشمه داریم، با اونا میتونیم استفاده کنیم. سویق قطورسویی خودمون یا آب سرده قطورسویی خودمون. آب گرم قطورسویی برای چی خوبه؟ خاصیت درمانیش؟ برای اون خاصیتش گوگردیه، برای زخمینا خیلی خوبه. زخم رو پوست؟ آره رو پوست، برای زخم رو پوست خیلی خوبه. اون شابیل چطور؟ شابیل هم آب گرمه دیگه، مثلا زانو دردینا خوبه، مثلا که کنوردان میره تو گله سود میکنن برمیگردن خسته که میشن 1 ساعت میرن تو شابیل آبتنی میکنن بدنشون خستگی از در میاد. اینجا هم گله‌مون دیگه، گله سبلانمون. گله هم از اینجا آره مشخصه. بله. نوکش مشخصه. آره نوکش مشخصه. این کوه که میبینین این کوه هم به نام قزلداغه، یعنی کوه طلا. اسمش کوه طلاست. قزلداغ. قزلداغ بله. ترکی میگن قزلداغ ولی فارسی میشه کوه طلا. گله رو هم ساعت 6 که میبرن بیرون، ساعت 9:30 برمیگردونن که شیراشون رو بدوشن. بعد از اینکه شیر دوشیدن، برایی که بیرون بودن برده بودن برای چرا، میارن سمت آغل تا دیگه برن سمت مادرشون و شیر بخورن. ما میخوایم که از دشت مغان کوچ کنیم. اول میایم یزداغمون. یزداغمون بالای این چیزه، لاهرود، شهر لاهرود. 1 ماه اونجا میمونیم. یزداغمون بهاری دیگه. از اونجا 1 ماه میمونیم و بعد از 1 ماه دوباره از اونجا کوچ میکنیم میایم ییلاغمون. اسم یزداغمون گوزگرلانه، به نام گوزگرلان. بعد از اینجا که اومدین اینجا همینجا ییلاغمونه. اسم ییلاغمون هم دلیورده. بعد 3 ماه هم اینجا میمونیم. دوباره برگشتن اینجا 15 مهر دوباره برمیگردیم قشلاغمون. قشلاغمون دشت مغانه. شهرستانمون بیلسوار، بخش جعفرآباد. 8 ماه هم اونجا میمونیم تو قشلاغمون. تو فصل پاییز زمستون 1 خانواده چوپون میگیریم. بهار و تابستون 2 تا چوپون میگیریم. به خاطر اینی که تو پاییز زمستون بره بیرون نمیره چون که سرده، علف اینا خیلی زیاد نیست. ولی تو بهار و تابستون چون که کوچ میکنیم 1 چوپون میگیریم برای گوسفند، 1 چوپون هم داریم برای بره. اونا همشون شیر رو میدوشن. موقعی که شیر زیاده بیشتره میدیم به شیر پس. بعد که شیر یواش یواش کم میشه بعد شیر رو برای خودمون استفاده میکنیم. همینجا دوباره از خانواده خاوندی تشکر میکنیم بابت مهمون نوازی خوبشون و شب خوبی که در کنارشون بودیم.
سفرمون رو باید ادامه بدیم به سمت مشکین شهر تا دیدنی ها و زیبایی های اونجا رو بهتون نشون بدیم. آخرین تصاویر هم از شیروان دره زیبا در دامنه های قله ساوالان رو ببینیم. مثل همیشه خوشحال میشم که ویدیوها رو با دوستانتون به اشتراک بذارید تا بتونیم ایران زیبا رو هرچه بهتر به دنیا نشون بدیم. تا ویدیو مشکین شهر آماده میشه، ویدیو کشاورزی و کشت هندونه در کویر رو میذارم بالای صفحه، حتما ببینید. دم همگیتون گرم.